دوستانی که علاقه‌مند به یادگیری سیستم سوخت‌رسانی انژکتور موتورسیکلت هستن، یک دوره آموزشی کامل انژکتور که شامل 230 دقیقه آموزش در قالب 11 قسمت هست تهیه شده. توی این دوره معرفی و عیب‌یابی تمامی سنسورها و عملگرهای سیستم سوخت‌رسانی موتور به وسیله مولتیمتر و دستگاه دیاگ آموزش داده شده و اگر میخواید انژکتور موتورسیکلت رو به طور کامل یاد بگیرید، پیشنهاد میکنم حتما یک سر به وبسایت ananas1.com بزنید و میتونید اونجا دوره آموزشی رو تهیه و خریداری بکنید. و عزیزانی که این دوره رو خریداری میکنن، اگر در آینده ویدیویی به این مجموعه اضافه بشه، آپدیت اون برای خریداران به صورت رایگان و اتوماتیک ارسال میشه.